با سلام خدمت دوستان عزیزم، بانوان و هنرمندان گرامی. امیدوارم که سلامت باشین. برای بافت این کلاه که در نظر داریم با هم ببافیم، شما باید جوری زنجیر سر بندازین که ببینین. حالا من این کاموا رو میارم و میخوام از روی این نشونتون بدم. اگر که بگیم این سر هست و اینجا قسمت گردن هست، شما باید از این قسمت بالای سر که جمجمه حساب میشه تا گردن و زنجیر سر بندازین. متوجه شدین؟ که الان من 15 تا زنجیره برای آموزش و برای اینکه برای شما توضیح بدم سر انداختم. ببینید از اینجا میگیم این بالا وسط سر تا این قسمت که گردن هستش. متوجه شدین؟ زنجیره سر میندازین که الان من گفتم خدمتتون 15 تا حالا فعلا سر انداختم و بعد این 15 تا رو که سر انداختم یه دونه بیشتر میایم سر میندازیم و یه دونه پایه متوسط توی خونه 15می، نه 16می. پایه متوسط که نخ روی قلاب مینداختیم و قلاب رو میبردیم توی اون گندمیمون که الان اینجا خونه 15می مد نظر ما هستش و نخ میگرفتیم و این 3 تا رو همه رو با هم یکی میکردیم و این میشه اولین پایه ما. یه دونه و بعدی 2 تا، 3 تا و همینجوری تا این پایین رو میشماریم و 15 تا، 3 تا، الان 12 تا دیگه هم میبافیم تا این پایین. خب من الان 15 تا پایه متوسط رو بافتم و رسیدم به این انتها. حالا بدون اینکه هیچ زنجیره چیزی بزنیم، ببینید دوباره یه پایه متوسط این زیر این 15میه. نگاه کنیم میشه اینجا. اینجا زنجیره نمیزنیم، نخ روی قلاب میندازیم و یه دونه پایه متوسط، یعنی الان میخوایم دور بزنیم، میبافیم زیر همینجا که الان بهتون نشون دادم، یعنی زیر 15می که این میشه اولی. بعد دیگه همینجوری ببینیم اینجا حتما باید بشمارین که یه وقت پایه هاتون رو کم و زیاد نبافین. این دومی و این سومی و این نختون همینجوری توی بافت دیگه ببافیم تا انتهاش. این چهارمی، پنجمی و 10 تا دیگه هم الان من باید ببافم. شما هم ببافین. خب من این 15 تا رو بافتم در امتداد اون 15 تای اولی. ببینیم به این صورت. الان این کار من سمت راست هستش. نگاه کنین این سمت راسته. من میام یه دونه زنجیره میزنم و این کار الان باید برگرده سمت چپ و میام همینجا که زنجیر زده بودم زیرش اولین پایه متوسطم رو میبافم، بعد دومی رو میبافم و سومی و الی آخر و ببافین شما هم تا اینجا. خب عزیزان توجه بفرمایید، الان تا این انتها رو بافتم و ببینید الان رسیدم این بالا. این بالاییه رو بافتم و حالا نگاه کنین بافتتون رو اینجوری کنین، به این شکل بکنین که این گندمیا رو ببینین و یه وقت توی بافتتون جا نندازین. نگاه کنین الان من اینو بافتم، این گندمیش اینجا پیداست، باید اینو الان ببافم. به این صورت بعدی هم میبافم. دوباره بعدی، یعنی همینجوری دور میزنم اینطوری تا برسم به اینجا و ببینید اینجا یه حالت گود داره برای من پیدا میکنه. حالا ببافین تا اینجا، منم میبافم. خب عزیزان توجه بفرمایید، من الان بافتم تا اینجا. خب حالا این یه دونه نگاه کنین گندمیشو، ممکنه که یه وقت بعضیا مثلا حواسشون نباشه اینو جا بندازن. خب بهترین کار گفتم خدمتتون شمردن هست. یعنی الان من وقتی که 15 تا سر انداختم، الان من باید 30 تا پایه داشته باشم اینجوری دور تا دور. پس از اینجا میشمارم و همینجوری دور میزنم تا اینجا، میبینم این 29میه و 30میش میشه همین که الان نشونتون دادم و گفتم که ممکنه که عده‌ای اینو جا بندازنش و این 30می هم این پایین میبافیم. خب این 30می هم من بافتم الان. ببینین حالا دوباره یه دونه زنجیره میزنم
و این بافت من برمیگرده باز سمت چپ و همینجا که زنجیر زده بودم باز میام اولین پای متوسطم رو میبافم زیرش. بشمارین حتما، یه دونه، این دوتا، این سه تا، چهار تا و دیگه همجوری دور تا دور اینجوری میبافم تا برسم به اینجا. ببینیم من الان 29 رو بافتم و حالا اینو میشکافم. باز میخواستم یه توضیح دیگه خدمتون بدم. ببینین بافتتون اینطوری بکنین تا گندمیا رو بهتر بتونین تشخیص بدین و ببینین به این صورت که یه وقت مثلا قلاب از این زیر نبرین. وقتی بافت رو به این صورت برگردونین ببینین قشنگ گندمیه رو میتونین ببینین و قشنگ تشخیصش میدین و میبافینش. و این 29می. حالا این 30میه باز ببینید من بافتم به این صورت برمیگردم و این گوشه رو یادم نمیره که این 30می هستش رو ببافمش. اجازه بدین. و این 30می هم میبافم. الان ببینید خواه ناخواه بافت دوباره افتاد سمت راست. یعنی وقتی از اینجا که سمت چپ میبافین بعد که برمیگردین روی بالا، خب این بافته میفته سمت راست دیگه. حالا یه دونه زنجیره باز میزنین، کارتون رو برمیگردین سمت چپ باز مجددا. همینجا که زنجیره زدین ببینین، بازم تاکید میکنم که حتما بافتتون رو به این صورت برگردین. زنجیره که زدین بافتمون رو برمیگردیم سمت راست باز و کار رو ببینین اینطوری نگاش بکنین، برش گردونین و این گندمیه رو قشنگ اینجوری بالا که دیدین قلاب رو دقیقا همون زیرش ببرین و اولین پای متوسطتون رو ببافین. نگاه کنین اینو اینطوری حتما برگردونین و پای متوسط ها رو ببافین و حتما هم بشمارین و همینجوری دور تا دور دوباره میبافین برسین تا اینجا. باز وقتی رسیدین باف برگشته سمت راست، شما یه زنجیره میزنین، کارتون رو سمت چپ برمیگردونین و دور تا دور دیگه میبافین تا اون مقداری که میخواین این کلاه بیاد جلو، که معمولا تا اونجایی هستش که مو رویش کرده، حالا یا یه مقدارم پایینتر فرقی نمیکنه دیگه، اون سلیقه‌ای هستش که شما بخواید چقدر این کلاهو ببافین و بیاد جلوی سر. خب عزیزان توجه بفرمایید، من الان چند درجه بافتم و کلاه به این شکل برای من شکل گرفته که حالا شما هم حتما بافتین و کلاهتون باید الان به این صورت در اومده باشه. و حالا اینجا که نخ داخل این قلاب هستش ببینین میایم و دیگه زنجیره نمیزنین، از همین داخل کلاه خب این قلاب رو میبریم و نخ میگیریم و یه پایه وصل میزنین و بعد یه دونه زنجیره میزنین و همونجا که زنجیره زدین زیرش یه پایه کوتاه میبافین و بعد این خونه ها رو دیگه ببینین اینا که هستش خونه های همینجوری به ترتیب یکی یه دونه پایه کوتاه میبافین میرین تا جلو دور تا دورو و دیگه ما ببینیم با این قسمت دیگه کاری نداریم، اینجا رو دیگه نمیبافیم، ما فقط این پایین رو میبافیم و اگر خواستین این قسمت پایین برای شما گشادتر و به اصطلاح بازتر باشه داخل هر یه دونه از این خونه ها 2 تا پای کوتاه ببافین و دور تا دور ببافین. منم میبافم. من این پای کوتاه رو بافتم دور تا دور و اتصالم انجام دادم و بعد یه دونه زنجیره میزنیم و حالا تمام این پای کوتاه رو یکی یه دونه پای متوسط بالای سرش میبافیم و همجوری میبافین دور تا دور و بعدم اتصال میدیم به بالای همون یه دونه زنجیره‌ای که اول رج زده بودیم. و نکته‌ای که می‌خواستم خدمتتون بگم، ببینید اگر خواستین که پایین کلاه یه مقداری گشادتر و آزادتر باشه، هر خونه‌ای که یه پای کوتاه زدین رو 2 تا پای کوتاه بزنین و این باعث میشه قسمت پایین کلاه این پایین یه مقداری گشادتر برای شما شکل بگیره دور تا دور. عزیزان توجه بفرمایید، من دور تا دور قسمت پایین کلاه رو با پایه متوسط که خدمتتون عرض کردم بافتم یه چند درجه و بافت خود کلاه دیگه اینجا تموم میشه که میتونین همینجوری برای خودتون ببافین و استفاده کنین و اگه خواستین پایین بازم میگم خدمتتون که پهن‌تر و پرچین‌تر باشه این یه تیکه، تو هر پایه کوتاه میتونین چند تا
به جای یه دونه پای کوتاه مثلا 2 تا یا 3 تا با فاصله پای کوتاه بزنین که این قشنگ باز و گشاد بیفته و برای خودتون استفاده کنین. اما حالا برای بچه ها که بخواین این رو ببافین و اون گوشای خرسیش هم بذارین، الان خدمتتون عرض کنم که گوشا رو به چه صورت میبافیم. برای بافت گوشا الان من 5 تا زنجیره زدم و یه دونه بیشتر زنجیره میزنم که میشه 6 تا. بعد توی پنجمی یه پای کوتاه میزنم، توی چهارمی برمیگردم 2 تا پای کوتاه میزنم، تو سومی یه دونه پای کوتاه، توی دومی 2 تا پای کوتاه در کنار هم میزنم و توی اولی یه دونه پای کوتاه میبافم و بعد یه دونه زنجیره میزنم. خب ببینیم بافتمون به این صورت میشه. بعد یه دونه زنجیره میزنیم و نگاه کنیم این گوش که الان یه حالت هلالی گرفته اینو میدین سمت چپ به این صورت و زیر همینجا که زنجیره زدین یه پایه کوتاه میبافین. خونه بعدی رو 2 تا پایه کوتاه میبافین در کنار هم. دوباره خونه بعدی یه دونه، خونه بعدی 2 تا، خونه بعدی یه دونه، خونه بعدی 2 تا و خونه آخری که این بغل هستش یه دونه پایه کوتاه میبافیم. به این صورت کار ما در میاد. یه دونه زنجیره میزنیم و ببینید گوش رو برمیگردونین سمت چپ، بافتتون رو برمیگردونین سمت چپ. بعد همینجا که زنجیره زدین زیرش یه دونه پایه کوتاه میبافین. بعدی رو 2 تا پایه کوتاه میبافین. سومی رو یه دونه پایه کوتاه، چهارمی هم یه دونه، پنجمی رو 2 تا پایه کوتاه میبافین در کنار هم. ششمی هم 2 تا پایه کوتاه در کنار هم میبافین. هفتمی و هشتمی رو یه دونه هر کدوم جدا میبافین، یه دونه پایه کوتاه میبافین. نهمی و 2 تا پایه کوتاه در کنار هم میبافین و این دهمی هم که این گوشه هستش یه دونه پایه کوتاه میبافین داخلش و این رنج تموم میشه. حالا برای رنج بعد باز یه دونه زنجیره میزنین و این گوش رو برمیگردونین سمت چپ. همونجا که زنجیره زدین زیرش یه پایه کوتاه میبافین. حالا خونه بعدی 2 تا پایه کوتاه در کنار هم میبافین. بعدی رو که میشه سومی یه دونه پایه کوتاه میبافین. چهارمی یه دونه پایه کوتاه. بعدی رو 2 تا در کنار هم پایه کوتاه میبافین. ششمی که بعدی باشه یه دونه پایه کوتاه. بعدی رو 2 تا در کنار هم پایه کوتاه میبافین. بعدی که میشه هشتمی 2 تا پایه کوتاه. بعدی یه دونه پایه کوتاه. بعدی که میشه دهمی 2 تا پایه کوتاه در کنار هم میبافین. یازدهمی و دوازدهمی هر کدوم یه دونه پایه کوتاه میبافین. سیزدهمی رو 2 تا در کنار هم پایه کوتاه و آخری که چهاردهمی باشم میایم و یه دونه پایه کوتاه میبافیم. به این صورت توجه بفرمایید وقتی که خواستین گوش برای شما بزرگتر بافته بشه، خب از اول که ما الان اومدیم 5 تا زنجیره زدیم، شما یه مقداری بیشتر زنجیره میزنید و حواستون باشه که اضافه کردن بیشتر تو قسمت وسط برای ما داره صورت میگیره و کناره های گوش، یعنی همین روند و وقتی شما گوش بزرگتری خواستین ببافین، بافتتون بزرگتر شد، همین جوری مثل همین که الان ما یکی در میان یکی دو تا بافتیم و بعد این وسط رو تو این رج اومدیم مثلا 2 تا خونه رو
2 تا پای کوتاه در کنار هم هر کدوم رو بافتیم، شما همین روند رو پیاده کنیم و ببافین تا گوش خرسیتون یه مقداری بزرگتر بشه. حالا عزیزان توجه بفرمایید، یکی مثل همینو با یه رنگ دیگه، حالا که دوست دارین خودتون، هر رنگی خودتون دوست دارین، سفید باشه حالا یا رنگی که با اون رنگ اولیتون که بافتین هارمونی داشته باشه، مثل همینو میبافین. حالا یه رجم خواستین کمتر ببافین اشکالی نداره، یا مثل خود همینو، یعنی همین تعداد رجی که الان بافتیم و بعد میذارین روی این و با سوزن پلاستیکی و همین کامواتون میدوزینش و یا با پای وصل این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنیم و وقتی هم که اینو وصلش کردین دیگه به این صورت اینجاشو اینجوری میذارین و از اون سمت داخل اینور میدوزین به این کلاهتون و دیگه این آموزش هم اینجا به اتمام میرسه و تموم میشه. اگر اجازه بدین من از حضور شما عزیزان مرخص بشم تا آموزش بعدی. خدا یار و نگهدارتون باشه.